معیارهای انتخاب رایانه بر اساس نیازهای کاربر. رایانه برای کاربران معمولی: استفاده از پست الکترونیکی، کار با نرم افزارهای مجموعه آفیس مانند ورد برای تایپ، اکسل برای محاسبات و رسم نمودارها، پاورپوینت برای فایل‌های ارائه مطلب و اکسس برای بانک‌های اطلاعاتی متوسط و کوچک. کار با نرم افزارهای کاربرد نظیر حسابداری، انبارداری، حقوق و دستمزد. کار با نرم افزارهای آماری نظیر SPSS و غیره. مشاهده فیلم و پخش موسیقی و بازی‌های گرافیکی. استفاده از CD ها. فصل 8. شناخت نرم افزار. آشنایی با نرم افزار و انواع آن. به کلیه برنامه‌ها و دستورالعمل‌هایی که برای ارتباط با رایانه و استفاده از آن به کار می‌روند نرم افزار گفته می‌شود. نرم افزار کاربردی، نرم افزارهای سیستمی. نرم افزارهای کاربردی و نرم افزارهایی که توسط برنامه‌نویسان برای رفع نیازهای مختلف کاربران تهیه و پیاده سازی شده است نرم افزار کاربردی گفته می شود. مانند نرم افزار واژه پرداز، نرم افزار صفحه گسترده، نرم افزار ارائه کننده اطلاعات، نرم افزار پایگاه داده و غیره. نرم افزار سیستمی به نرم افزاری گفته می شود که مدیریت سیستم را به طور کلی با جزئیات به عهده می گیرد، مانند سیستم عامل. سیستم عامل ها از لحاظ تعداد کاربران به دو دسته تقسیم می شود: تک کاربره، چند کاربره. سیستم عامل ها از لحاظ تعداد اجرای برنامه در یک زمان به دو دسته تقسیم می شود: یک برنامه، چند برنامه. سیستم عامل ها از لحاظ محیط کار و رابط کاربر به دو دسته تقسیم می شود: متنی، گرافیکی. واسطه کاربر گرافیکی. واسطه گرافیکی کاربر یا GUI واسطه‌ای است که میان کاربر و دستورات پیچیده سیستم عامل که استفاده از این دستورات را برای کاربران آسان می‌کند. آشنایی با سیستم عامل‌های مشهور. سیستم عامل داز. سیستم عامل داز که اولین بار در سال 1981 توسط بیل گیتس، مدیر عامل شرکت مایکروسافت، برای رایانه‌های شخصی ساخته شد، یک سیستم عامل تک کاربره متنی است که به مرور زمان و با پیشرفت‌های مشخص رایانه‌های شخصی نسخه‌های کاملتر و پیشرفته‌تر از آن به بازار عرضه شد. سیستم عامل ویندوز. سیستم عامل ویندوز یک سیستم عامل گرافیکی چند وظیفه‌ای است که این سیستم عامل